أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أيام معدودات فمن كان منكم مريضا وعلى سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين ومن تطوع خيرا فهو خير الله وأن تصوموا خير لكم وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون
ترجمه این آیات بدین قرار است که ای کسانی که ایمان آورده اید بر شما روزه همان گونه فرض گردیده است که بر مردم پیشینتان فرض شده بود تا تقوا پیشه کنید. روزهای معدودی است، پس هر کسی که در این ایام بیمار یا مسافر باشد باید روزه های این مدت را بعداً به تکمیل برساند و کسانی که مقدرت دارند باید فقیری را نیز غذا بدهند. پس هر کسی که نیکی نافل به جا بیاورد آن برایش بهتر است و این روزه گرفتن به سود خودتان است اگر علم و آگاهی دارید. در ماه رمضان قرآن به طور هدایتی عظیم نازل شد و آن دارای آیات و معجزات آشکار است و هدایت را شرح می‌دهد و بین حق و باطل تفکیک می‌کند. پس از میانتان هر کسی که این ماه را در بیابد باید روزه بدارد و چنانچه کسی مریض یا مسافر باشد وی باید به شماره آنچه روزه خورده است در ایام دیگر سال روزه بگیرد. خدای تعالی برایتان آسانی و سهولت می‌خواهد، زحمت نمی‌خواهد و مایل است که شما راحت این عدد را کامل کنید و بنا به این هدایت که خدا به شما عطا نموده است او را به عظمت یاد کنید و شکر بگویید و زمانی که بندگان من از تو دربارم سوال کنند به آنها بگو همانا من نزدیکم، من دعا کننده را مستجاب میکنم. هرگاه که او مرا میخواند مرا بایستی آنها هم به دستورم لبیک گویند و به من ایمان بیاورند تا هدایت شوند. به فضل خدای تعالی امسال دوباره این فرصت را پیدا کردیم که شاهد ماه رمضان باشیم. همواره باید به خاطر داشته باشیم که فقط شاهد بودن این ماه و گذشتن از آن کافی نیست یا فقط با خوردن سحری و در هنگام غروب آفتار کردن هدف روزه به دست نمی آید، بلکه خداوند متعال به ما دستور داده است که به سبب این روزه ها باید تحولات پاکی در وجود خود ایجاد کنیم. به مناسبت روزه خداوند متعال به ما بعضی از فرامین داده است و در صورت عمل به آنها او مژده تقرب به خود و استجاب دعا را داده است. از آن فرامین بعضی از آیات را تلاوت کردم. در این آیات خداوند متعال به فرض و واجب بودن روزه متوجه ساخته است. همینطور این مطلب را هم عنوان کرده است که اگر به دلیل بیماری یا علتی دیگر روزه نگرفتید باید به این تعداد روزه ها را بعداً بگیرید یا به سبب آن فدا دهد. چنانچه کسی بیماریش طولانی و زمان بر است بر اوست که فدا دهد، اما گفته نیست که هر کسی که بعداً توانایی روزه گرفتن را پیدا کند برای او هم فدا دادن بهتر است، چنانچه به لحاظ مالی توان دادن آن را داشته باشد. سپس خداوند متعال با بیان اهمیت قرآن شریف و نزول آن به ما خاطر نشان کرد که خواندن آن و عمل به آن موجب هدایت و تقویت ایمان است. همینطور آن باعث می شود که به خداوند متعال نزدیک بشویم و تعالیم فرستادش را درک کنیم. و بعد از آن به ما این مژده هم داد که ای پیامبر
به بندگانم خبر بده که من نزدیک شانم و دعاهایشان را مستجاب می کنم. و حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که در ماه رمضان خدای متعال به پایین ترین آسمان می آید، یعنی او در این ماه دعاهای بندگان خود را بسیار فراوان مستجاب می کند. یعنی او در این ماه دعاهای بندگان خود را بسیار فراوان مستجاب می کند. اما خداوند متعال فرمود که اگر می خواهید که دعاهایتان را مستجاب کنم باید دستوراتم را بپذیرید و به آنها عمل کنید و نه تنها فقط در ماه رمضان عمل کنید بلکه آنها را جزء دائم زندگی خود قرار بدهید و ایمان خود را قوی نمایید. پس با این حساب برای استجابت دعا بعضی شروط نیز است. پس زمانی که ما با عمل به این شروط دعاهای خود را زیبا خواهیم ساخت، آنگاه خداوند متعال را نیز نزدیک خود و مستجاب کننده دعاها خواهیم یافت. اینک من در ارتباط با دعا بعضی از فرمایشات حضرت مسیح موعود علیه السلام را تقدیم خواهم کرد و در آن به اهمیت دعا و درست کردن رفتار و کردار و این که استجابت دعا چه شروطی دارد و فلسفه آن چیز پرداخته شده است. بسیاری از ما از این قبیلند که به طور سطحی دعا می کنند و سپس می گویند که خداوند متعال دعاهای ما را مستجاب نکرده است. گویی آنها به خدا گفتند که یک کاری برایشان بکند و بایستی آن را می کرد ولی نکرد. یعنی العیاذ بالله خدا پایبند به دستوراتشان است. خواه آنها هرچی بخواهند دستور بدهند و هر طور بخواهند از او بطلبند و اعمالشان هرچی باشند، او مواظب است که دستوراتشان را بپذیرد. ولی خدای تعالی به صراحت فرمود که این طور نخواهد بود. اول شما باید به فرامینم عمل کنید و اعمال خود را مطابق با تعالیم قرآن شریف قرار بدهید. در ماه رمضان که فضای نیکی ها برقرار شده است و سلسله درس و تدریس دینی نیز شروع شده است، پس توصیه ها و فرمان هایم را به دقت بشنوید و به آنها عمل کنید و ایمان خود را بررسی کنید که چقدر قوی است و آیا در هنگام آزمایش و امتحان متزلزل نمی شود. به هر حال این موضوعی است که در آن گام اول بر عهده عبد است و هنگامی که انسان در این میدان وارد می شود آنگاه رحمت و شفقت و فضل و لطف خداوند متعال می جوشد. پس درک کردن این نکته بر ایمان بسیار ضروری است. در جایی حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند دعا افتخاری مخصوص به اسلام است و مسلمانان به آن بسیار میبالند. اما به خاطر داشته باشید که دعا فقط نام حرفهای شفاهی نیست، بلکه این آن چیزی است که با آن دل مملو از بیم خدا می گردد و روح دعا کننده همچون آب جاری شده و بر آستانه الوهیت می افتد و برای ضعف‌ها و لغزش های خود از خدای قوی و مقتدر قدرت و مغفرت می طلبد. و این آن حالتی است که به عبارت دیگر آن را می توانیم مرگ بگوییم. هنگامی که این حالت دست می دهد همانا بدانید که برای او باب اجابت گشوده شده است و قدرت و استقامت
و فضل الهی به طور ویژه شامل حالش می شود تا او از بدیها مسون بماند و بر نیکیها مداومت پیش نماید و این وسیله از تمام وسایل دیگر عالی است. پس این است روش دعا و روش تقرب به خدا و روش استجابت دعا و روش صیانت از گناهان. امروز این سوال بسیار زیاد مطرح می شود که چطور متوجه بشویم که گناهان ما بخشوده شده اند و خداوند متعال از ما راضی است. در اینجا حضرت مسیح موعود علیه السلام یک نکته اصولی نیز تعریف کرده اند که چنانچه با خداوند متعال ارتباط حقیقی برقرار شود، ارتباطی که موقتی نیست و برای آن انسان به حقیقت سعی و تلاش کرده است، آنگاه چنان فضل و لطف الهی شامل حالش می شود که خدا او را بر دوری و صیانت از بدیها استقامت و قدرت عطا می کند و آنگاهی انسان نه تنها از بدیها مسون می ماند بلکه به او قدرت عطا می شود که نیکیها پیشه کند و آنها را به طور مداوم انجام بدهد. چنانچه این حالت نیست. انسان نمی تواند بگوید که من به تقرب خدا نائل شدم. پس انسان آنگاه می تواند عابد حقیقی گردد که به این روش تعمق و تأمل کند و عمل نماید و برای این باید در این ماه رمضان بکوشیم. چنان که گفتم در ارتباط با دعا بعضی از فرمایشات حضرت مسیح موعود علیه السلام را عنوان خواهم کرد. اون حضرت با بیان مسئله استجابت دعا جایی می فرمایند: موضوع استجابت دعا در حقیقت فرعی از مسئله دعاست و این قاعده است کسی که اصل و ریشه را درک نمی کند در فهم فرع نیز دوچار مشکل می شود و فریبهایی می خورد. پس برای درک امری باید به اصل آن پی برد. چنانچه امور اساسی در خور فهم نیست، در آن صورت هر قدر درباره آن نکات گفته شود یا شروح یا توضیح ها آورده شوند سودی ندارد. آن حضرت فرمودند که ماهیت دعا این است که بین عبد سعادتمند و پروردگارش ارتباطی جزا وجود دارد که یک دیگر را جذب می کند. یعنی اول رحمانیت خداوند متعال عبد را به سوی خود جذب می کند و سپس در اثر کشش صدق عبد خداوند متعال به او نزدیک می شود. اگر انسان صادقانه و از اعماق قلب تلاش کند، خداوند متعال به او نزدیک می شود و در صورت دعا این ارتباط و نزدیکی پس از رسیدن به نقطه خاص عجیب پیدا می کند و تأثیرات عجیب و غریب را به ظهور می رساند و زمانی که اب با مشکلی دوچار می شود، او با یقین و امید کامل و عشق و وفاداری کامل و همت و عزم تمام در بارگاه الهی خاضع می شود و در بیداری کامل پرده های غفلت را دریده و هر آن به جلو می رود و عاقبت ناگاه جلوی خود می بیند که در بارگاه الوهیت است و هیچ کسی با او شریک نیست. آنگاه روحش بس بر آستانش سر خود را بینهد و او فقط خدا را می بیند و ما سوای او هر چیز غایب می شود. در نگاهش جهان بی ارزش می گردد، بلکه هیچ چیزی ارزش ندارد و فقط خدا جلویش است. زمانی که این حالت دست بدهد، آنگاه قوه جذب که در او به ودیعت گذاشته شده است عنایات خداوند متعال را به سوی خود جذب می کند. در عبد نیز قوه جاذبه نهاده شده است و این قوه شروع به جذب عنایت خداوند متعال می کند. آنگاه خداوند متعال به انجام کارش متوجه می شود و دعای عبدش بر تمام اسباب مواد تاثیر می کند. یعنی تمام اون اسباب که برای انجام اون کار ضروری است،
تمام چیزها و تمام لوازم که برای انجام آن ضروری است بر آنها خداوند متعال تأثیر خود می اندازد و در نتیجه تمام آن اسبابی فراهم می شوند که برای مستجاب شدن دعای عبدش ضروری است. مثلا اگر برای باران دعا خوانده شده، در آن صورت پس از استجابت دعا تمام آن اسباب به طبیعی که برای باران ضروری است در نتیجه دعا گرد آورده می شوند و چنان که برای قحط نفرین شده، آنگاه خدای قادر مطلق اسباب مخالف باران را ایجاد می کند. سپس آن حضرت فرمودند هزاران معجزه‌ای که از پیامبران به ظهور رسیدند و آن کرامات عجیبی که اولیای کرام نشان می دادند، اصل و منبع آنها نیز همین دعاست و غالبا در اثر دعاها خوارق و معجزات گوناگون به ظهور می رسند که قدرت قادر مطلق را به نمایش می گذارند. قرآن شریف نیز مملو از پیشگویی هاست. فارغ از این مشاهده می کنیم که در دوران حضرت مسیح موعود علیه السلام نیز بسیاری از پیشگویی ها به تحقق رسیده و به بسیاری از افراد نیکوکار رویاهایی القا می شوند که به واقعیت می پیوندند و تأثیر دعا به ظهور می رسد و تمام این موارد در صورتی اتفاق می افتد که عبد خالصانه در بارگاه الهی خضوع کند. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام با توضیح بیشتر این موضوع می فرمایند. خداوند متعال می فرماید یعنی کسی که در راه ما مجاهده کند، ما به او راههای خود را نشان خواهیم داد. خدا مجاهده را اول به عهده عبد قرار داده است و همچنین این دعا هاست که اهدنا الصراط المستقیم. خداوند متعال قول داده است که تلاش و مجاهده کنید، من راه رسیدن به خود را به شما نشان خواهم داد. و از طرف دیگر این دعا نیز تعلیم داد که اهدنا الصراط المستقیم، که ما را به راه مستقیم راهنمود کن. پس بر انسان است که با توجه به این نکته در نماز با خضوع و خشوع دعا کند و آرزو بدارد که او نیز جزو اون کسانی قرار بگیرد که پیشرفت کرده‌اند و بینایی و بصیرت یافته‌اند، مبادا از این جهان نابیده برانگیخته شود. چنان که می فرماید من کان فی هذه اعمی فهو فی الاخرة اعمی، که آن که در این جهان به لحاظ روحانی نابینا است، در آن جهان نیز نابینا است. کسی که غرق این دنیاست و خداوند متعال را نشناخته است و حکمت دعاها را درک نکرده است و تأثیر دعاها را نشناخته و غرق در کسب جهان است، او در جهان آینده نیز نمیتواند به تقرب خدا نائل شود. پس آن حضرت می فرمایند که آمادگی برای آخرت از همین دنیا باید به عمل بیاید، پس خود را آماده آن کنید. آن حضرت فرمود هدف این است که برای دیدن آن جهان از همین جا باید چشمها را ببریم. چنانچه قرار است که جهان قرب خداوند متعال را ببینیم، آنگاه بایستی از همین جهان چشمها را ببریم. آمادگی برای جهان آینده از همین جا به عمل خواهد آمد. پس آیا می توان گمان برد که خدای تعالی وعده کند و وفا ننماید؟ آن حضرت فرمودند که منظور از نابینا آن کسی است که عاری از معارف و لذات روحانی است. شخصی به خاطر این که در خانه مسلمان متولد شد کورکورانه تقلید می کند، فقط ایمان دارد و عمل نمی کند. فقط کورکورانه تقلید را از
خود نشان می‌دهد و فقط به دلیل این که در خانه مسلمانان به دنیا آمد مسلمان خوانده می‌شود و خود را مسلمان می‌گوید، همینطوری که در خانه مسیحیان متولد شد و مسیحی شد. همین سبب است که این چنین فرد هیچ به خدا و پیامبر و قرآن احترام نمی‌گذارد. عشق از این قبیل فرد به دین نیز در خور اعتراض است. کسی که کورکورانه تقلید می‌کند ادعای عشقش نیز قابل قبول نیست، بلکه از زمره کسانی شمرده می‌شود که به خدا و پیامبر اهانت می‌کند. علتش این است که آنچنان شخص چشم روانی ندارد، علاقه به دین ندارد. محب در مقابل محبوب چی دوست دارد؟ اگر محبت دارد، در آن صورت محب در مقابل محبوب هیچ چیز دوست ندارد. خداوند متعال به ما یاد داده است که من آماده هستم که دین بیاموزم اگر شما آماده باشید. پس این چنین دعا در واقع آمادگی به دست آوری آن است. پس در این روزها به شدت این دعا کنید که اهدنا الصراط المستقیم، که ای خداوند ما را به راه مستقیم هدایت کن و دلها را پاک کن و عابد واقعی بساز تا حق بندگان را ادا بکنیم، نه آنچنان بساز که مردم افراط گرا انجام میدهند، به اسم خدا و رسولش ظلم میکنند. خداوند متعال هر کس را از شر این چنان ظالمان نجات بدهد. برخی مردم میگویند که ما بسیار گناهکار شدیم و خداوند ما را نمی بخشد. سوال هم میکنند که خداوند کدام گناهکار را می بخشد و این که ما بخشیده نمی شویم و بیشتر گناه انجام میدهند. در واقع شیطان وسوسه در دلهای شان می اندازد و وسیله‌ای را به کار می برد تا از خداوند ایشان را دور کند و این چنین مردم به دست شیطان بازی می کنند. اما حضرت مسیح موعود علیه السلام ما را روش‌هایی یاد دادند که از چنگ شیطان چطور خلاص بشویم. می فرمایند که گناهکار به سبب گمان فراوانی گناه دعا را ترک نکند. هرگز توقف نکنید. بسیار دعا و گناه انجام شده اند. فرمودند که دعا تریاک است. در پایان به سبب دعاها احساس می کند که گناه را چیز بد گمان می کند. دعا درمانی از مسون ماندن گناه است. وقتی به طور مستقل دعا میکنید در آن صورت گناه را بدگمان میکنید. شیطان فرار خواهد کرد. کسانی که به سبب معصیت و استجابت دعا ناامید میشوند و به توبه توجه نمی کنند، آنان در پایان از انبیا و تأثیرات آنان منکر میشوند. آنان دین را رها می کنند و از دین جدا می شوند. این چنان مردم از دین دور می روند و از انبیا دور شده بی خدا می شوند. پس اسلام این چنین افراد را هم نور امید نشان می دهد. کسانی که به گناه مبتلا شده‌اند و ماه رمضان اون فرصتی را فراهم می سازد که چطور از گناهان توبه شود و خداوند هر سال محیطی مهیا می سازد. پس از این ماه بهره برده شود. الهام خودشان را ذکر نموده که اجیبو کل دعایکا. حضرت مسیح موعود علیه السلام می فرمایند
مولای من به من وعده کرده است که اجیب کل دعایک، اما به خوبی درک میکنم که منظور از کل این است که جز دعاهایی که مورد ضرر باشند. میدانم درک میکنم که منظور از هر دعا این نیست که هر دعا مستجاب شود، اما منظور از کل این است که جز دعاهایی که مورد ضرر باشند. اما اگر خداوند خواستار اصلاح و تربیت است، در آن صورت رد آنان اجابت است. برخی موقع انسان به دعای موفق نمی شود، گمان می کند که خداوند دعا قبول نکرده است، در حالی که خداوند دعای او را گوش کرده است. آن اجابت در واقع به صورت رد است، چون برای او در پنهانی مورد فایده است، چون انسان تنگ چشم است و عاقبت اندیش نیست، اما از ظاهر اقتدا می کند که به خاطر این سزاوارش است. هر موقع از خداوند دعا کند در واقع برایش سودمند نباشد، در آن صورت درباره خداوند گمان بد می کند و که دعای من را گوش نکرده است. او دعای هر کس را مستجاب می کند. می فرماید ادعونی استجب لکم. سر و راز همین است که خیر برای دعای و بهره‌مندی در رد دعاست. یعنی بهره برای دعای در این است که دعا رد شود. سپس این امر را به وضوح بیان کرده می فرمایند که اصل دعا این است که خداوند مطیع آرزو و اندیشه ما نیست. نگاه کنید که مادران بچگان را چقدر دوست دارند. آنان میخواهند که بچگانش هیچ ضرری نبینند، اما اگر بچگان بیجا اصرار بورزند و گریه کنند و چاقو و جرقه آتش طلب کنند، آیا مادرشان با وجود محبت و عشق هیچگاه میخواهد که به بچه ها جرقه دست خود را سوزاند و یا با چاقوی چیز دست خود را ببرد؟ هرگز. از همین اصل اجابت دعا معلوم می شود. فرمودند که من هم در این زمینه تجربه دارم که وقتی چیزی مضر دعا باشد اون دعا مستجاب نمی شود. اینطور نیست که تمام دعاهای من مستجاب شدند. خداوند بهتر می داند و او از غیب آگاهی دارد و وقتی چیز مضر در دعا باشد آن دعای من مستجاب نمی شود. فرمودند که این امر به خوبی ادراک شود که معرفت ما نهایی و درست نیست، درک ما کامل نیست. ما بسیار کارها را با خوشحال انجام می دهیم و در گمان خودمان نتیجه آن را خجسته گمان می کنیم، اما در عاقبت مانند غم و سختی می چسبند. امروز مثالهای زیادی از این می بینم که من آست روزانه را نگاه می کنم. مردم نامه برای دعا می نویسند و گوام می کنند که به زور کاری را انجام بدن و نتیجه خوب به دست نمی آورند و از خداوند شکایت می کنند که ما بسیار دعا کردیم و صدقه دادیم، بعد از این کار را شروع کرده بودیم، باز هم نتیجه خوبی به دست نیاوردیم، یا دعای ما مستجاب نشد. اولین امر این است که امری که دعا را به منتها میرساند این که آیا ربطی با خداوند ایجاد شده است. اگر نیست در آن صورت حرفهای زبانی گفته شده اند و سطحی گفته شده اند، طوری که حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمودند که اگر دعا را به منتها رسانده بود خداوند رد کرده و نتیجه ندید و در آن حکمت خداوند بود و سودی برای انسان، و اگر به سبب اشتباه اصرار ورزید در آن صورت انسان باید به جای شکایت استغفار کند که من اشتباه کردم و اصرار ورزیدم در مورد چیزی که در حق من خوب نبود. بلکه این چنین هم هستند که ما دعا کردیم اگر بهتر است
یا نه در هر دو صورت مستجاب کن. در برخی روابط این طور اتفاق می‌افتند. خداوند دعایش را مستجاب کرد و جایی که می‌خواسته و خواستگاری کرد و بعد از مدتی جدا می‌شوند. نباید این چنین دعا کرده شوند. برخی موقع خداوند متعال درسی به انسان یاد می‌دهد که برخی دعاها را قبول می‌کند. چیزی که در حق سودمند نمود، اما وقتی نتیجه را نگاه می‌کند آن موقع استغفار می‌کند. به هر حال فرمودند که تمام آرزوهای نفسانی را بر تمام اعمال نمی‌شوند که تمام اینها درست است، چون انسان مرکب از سهو و نسیان است. انسان اشتباه می‌کند، به خاطر این باید اینطور شود. برخی نیازها زیان آور هستند و اگر خداوند آنان را مستجاب کند و این امر خلاف منصب رحمت است. برخی آرزوها زیان آور هستند و اگر بنده و عبد واقعی خداوند است در آن صورت خداوند این را مستجاب نمی کند، چون این امر خلاف رحمت خداوند متعال است. هیچگاه برگزیدگان را ضرر نمی‌رساند. فرمودند که این امر واقعی و قطعی است که خداوند دعاهای بندگان را مستجاب می‌کنند و شرف قبولیت می‌بخشد، نه هر رطب و یابس. این برای هر کس نیست، چون انسان به سبب جوش نفسانی عاقبت را نمی‌بیند و دعا می‌کند. اصلا به فکر انجام نشود، اما خداوند که در واقع از عاقبت با خبر است و نتیجه بد و زیان را ملحوظ می دارد و زیانی که در نتیجه دعا به دایی می رسد آن را رد می کند و در واقع رد دعا برایش اجابت است. این اصل خداوند برای مقربان خیش است. پس در دعاهایی که انسان به سبب آن از صدمه و تصادف مسون میماند خداوند قبول میکند، اما دعاهای مضر را به صورت رد قبول میکند. فرمودند که چندین بار به من الهام شده است، طوری قبلا ذکر شده است، اجیب کل دعای که به الفاظ دیگر بگوید که هر دعایی که به نفس الامر سودمند و مفید است آن مورد استجاب قرار میگیرد. این چنین شرحی فرمودند بابت دعایی که سودمند باشد و مورد استجاب قرار میگیرد. فرمودند وقتی این فکر را در دلم می آید آن موقع روح من لبریز از لذت و شادی می شود. وقتی اولین بار الهام شد و کم و بیش 25 یا 30 سال گذشته بودند، من بسیار خوشحال شدم که خداوند دعای های من و درباره وابستگان من را حتما مستجاب می کند. سپس گمان کردم که نباید بابت این بخل کنم، چون این هدیه الهی است و خداوند در ویژگی متقین فرموده است و مما رزقناهم ینفقون. من این اصل را برای دوستان خود وضع نمودم که خواه آنان یادآوری کنند یا نه و امری مطرح کنند یا نه، امر مشکل بگویند یا نه، برای بهبود دینی و دنیوی دعا کرده می شود. در مورد شرایط استجابت دعا توضیح داده و شرح میدن می فرمایند این امر را با توجه گوش کرده شود که چندین شرایط برای استجابت دعا هستند. برخی از اینا در مورد دعایی هستند و برخی برای کسانی که برای دعا میگویند. کسانی که برای دعا میگویند برایش لازم است که ترس و خشیت خداوند را در نظر داشته باشد و از غنای شخصی بترسد، در خاطر داشته باشد که خداوند بی نیاز است. هر زمان در دلش از خداوند ترس داشته باشد و روش صلح‌جویی و خداشناسی اختیار کند. این امور الزامی است. صلح‌جویی و خداپرستی را شیوه خود بسازد. با تقوا و راستگویی خداوند را خوشحال بسازد. در آن صورت در استجابت برای دعا باز می شود. وقتی این چنین وضعیتی پیدا
می شود و تمام شرایط کامل می گردند، آن موقع خداوند در استجابت دعا را باز می کند و اگر خداوند را ناراحت می کنند و با وی دعوا و جنگ می کند، خدا دستورات خداوند را قبول نمی دارد و حق الله و حق العباد ادا نمی کند. فرمودند که شیطنت و کارهای نادرست سدی بین راه دعا ایجاد می کنند و مانند دیوار می شود، دعایش قبول نمی شود. و نه دعای کسانی که او بهش گفته بود در حق خودش قبول نمی شوند. فرمودند که برای دوستان ما واجب است که دعاهای من را محافظت کنند و سدی در راه را ایجاد نکنند که به سبب افعال کریه پیدا می شود. اگر عمل نادرست دارند، عمل نادرست می کنند، کارهای نادرست می کنند، آن موقع دعاهای من در حق شما استجاب نمی شوند، بلکه کارهای شما سدی در راه قبولیت ایجاد می کند. سپس برای استجابت دعا لازم است که انسان اعتقاد محکم داشته باشد. این شرط اساسی است که عمل صالح انجام بدهد و ذکر عمل صالح قبلا بیان شده است، طوری که خداوند متعال فرموده است که به حرفهای من قبول کنید، لبیک بگویید و پاسخ مثبت بدهید و عمل کنید. این عمل اساسی است و برای استجابت دعا ضروری است. حضرت مسیح موعود علیه السلام توضیح این می‌فرمایند این امر واقعی است که فردی عمل نمی کند و دعا نمی کند، بلکه خدا را می آزماید. به خاطر این قبل از دعا باید قوای خود را صرف کند و همین معنای دعاست. اول لازم است، ضروری است که انسان به اعتقاد اعمال نگاه کند، چون روش خداوند است که اصلاح زیر سایه اسباب و وسایل انجام می گردد. اگر اسبابی مهیا می شوند که برای اصلاح الزامی هستند و حالت خود را تان را درست می شوند و سعی می کنید که تا حالتان را درست کنید، آن موقع اصلاح انجام می گیرد. فرمودند که او آنچنانی اسبابی مهیا می سازد که موجب اصلاح می گردند. اگر با واسطه که دل دعا می شود، آن موقع خداوند اسبابی مهیا می سازد که موجب اصلاح می گردند. مردمانی باید تفکر کنند که می گویند اگر دعا کردیم در آن صورت نیاز به اسبابی نیست. بی سوادان تفکر می کنند که خدا دعا سبب مغفرت است. دعا کردن علت سبب است، نه که اسباب دیگر را ایجاد می کند. ایاک نعبد و ایاک نستعین واژه نیایش است و از این امر شرم می کند که ما تو را پرستش می کنیم و از تو کمک می خواهیم و تا کارهای ما به تکامل برسند. عرض روش خداوند را این چنین مشاهده می کنیم که اسباب را مهیا بسازد. اسبابی برای انسان مهیا می سازد. نگاه کنید که به سبب اسباب آب برای تشنگی و غذا برای گرسنگی مهیا می سازد. اینطور اتفاق نمی افتد که خود تشنگی از بین رفت یا دفعتاً از آب از آسمان نازل گردید و با جادو غذا آماده شود. اسبابی و وسایل پیدا می شوند و به توسط آن آب و غذا فراهم می شود. پس این رشته اسباب هم اینطور جریان دارد و خلق اسباب به یقین اتفاق می‌افتد، چون این دو اسم خداوند متعال هستند. کان الله عزیزا حکیم. عزیز این است که هر کار را انجام می‌دهد و حکیم این است که هر کاری را به سبب حکمت برای محل و مقام شایسته می‌سازد. نگاه کنید که خاصان گوناگون در نباتات و جمادات گذاشته است. مقدار 12 گرم تربت موجب اسهال می شود و همین طور سقمونیان. خداوند قادر است که بدون این فرد اسهال کند یا بدون آب تشنگی از بین برود. قدرت خداوند است که خداوند یه بوست شکم را باز کند
و بدون آب تشنگی از بین برود. اما عجایب قدرت هم نشان داده میشوند. خداوند چیزهایی که آفریده است عجایب هستند و باید آشکار شوند، چون هر چی که آگاهی از عجایب قدرت پیدا می کند همون اندازه انسان از صفات خداوند اطلاع می یابد و قرب خداوند به دست می آورد. از طبابت هیئت هزاران خاص معلوم شوند. اگر چشم روحانی انسان به چیزهایی که آفریده شدند را نگاه کند و پژوهشگر موحد که خداوند را قبول دارد به هر اختراع تفکر می کند و ثبوت هستی خداوند پیدا می کند و ایمان و تقویت می گردد، اما بی خدا این را حادثه می گوید. اما فرمودند که خداوند این عجایب قدرت نشان داده است تا انسان آگاهی داشته باشد که هر چیز هدف دارد. سپس ایشان می فرمایند تقوا پیشه کنید، چون تقوا هیچ چیز است که آن را خلاصه شریعت می توان گفت و اگر می خواهیم شریعت را با اختصار بیان بکنیم پس همین تقوا مخ شریعت می تواند باشد. مراتب و مدارج تقوا بسیارند، اما اگر این به عنوان طالب صادق مراتب و فازهای مقدماتی را با استقامت و اخلاص طی کند می تواند به دلیل این صمیمیت و جستجوی واقعیت به مراحل بالاتر برسد. خداوند متعال می فرماید گویی خداوند متعال نیز نیایش های پرهیزگاران را می پذیرد. این مانند این که وعده اوست و در این قول تخلف روا نمی باشد، چنانکه خداوند متعال فرمود به حتم خداوند در وعده خود تخلف نمی کند. ان الله لا یخلف المیعاد. پس تقوا برای قبولیت دعا شرط لا ینفک است و شرطی است که نتوان جدا کرده بشود یا رها کرده بشود یا مردود بشود. آیا او احمق و نادان نیست که در حال غفلت و گمراهی قبولیت دعا را می‌خواهد؟ پس برای افراد جماعت ما لازم است که تا جایی که امکان پذیر است هر یک از آنها باید تقوا را پیشه کند تا نشاط و کیف قبولیت دعا را به دست بیاورد و موجب ازدیاد ایمان بشود. خداوند متعال فرموده است باید به من ایمان بیاورید و همینطور ایمان خواهد افزود. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام در بیان انواع رحم می فرمایند به خاطر داشته باشید که رحم مشتمل بر دو نوع می باشد. یک رحمانیت است و دوم به نام رحیمیت موسوم است. رحمانیت فیضانی است که قبل از به وجود آمدن هستی ما شروع شد. مثلا در اوایل خداوند بر وفق علم قدیم خود چنین زمین و آسمان و اشیای ارضی و سماوی را به وجود آورده است که به درد ما میخورند، به سود ماست و معمولا از تمام این چیزها انسان استفاده میکند، در حالی که بز و گوسفند و حیوانات دیگر به جای خود برای انسان هم مفید هستند. آنها چه سود میبرند؟ همه این اشیا به نفع انسان آفریده شده اند. آنها حیوانات چه سودی میبرند؟ در امور مادی فکر کنید که انسان چه قدر غذاهای لطیف و عالی میخورد. گوشت فوق‌العاده برای انسان هاست، استخوان و تکه های نان برای سگ هاست. حظوظ و لذیذایی که از لحاظ مادی انسان ها دارند گو حیوان ها هم داره آن شرکت دارند، اما انسان ها بالاترین درجه آنها را دارند و در التزاز روحانی حیوان ها هیچ سهمی ندارند. التزاز روحانی فقط به انسان مخصوص است، حیوان ها نصیبی از آنها نبرده‌اند. پس این دو نوع رحمت است که آن که قبل از به وجود آمدن هستی ما و قبل از وقت به طور مقدمه مهیا ساخته‌اند.
یعنی عناصر و غیر و چیزها آفرید که در خدمت ما هستند و اینها قبل از وجود و خواسته و دعاهای ما وجود دارند و به مقتضای رحمانیت آفریده شدند و رحمت دیگر به نام رحیمیت نامیده است. یعنی وقتی ما دست برای دعا بلند میکنیم خدا خواسته ما را برآورده میکند. اگر تعمق بکنیم معلوم میشود که قانون طبیعت مدام به دعا و نیایش مربوط است. امروز بعضی از مردم این امر را بدعت تلقی میکنند. ربطی که دعای ما به خداوند متعال دارد میخواهم آن را نیز تعریف بکنم. فرمودن ارتباط یک بچه یا یک انسان با دعا بیان فرمودن وقتی یک بچه از گرسنگی بی تا و مضطرب شده برای شیر فریاد میزند، شیر در پستان مادر میجوشد. بچه حتی نام دعا را نمیداند، اما چطور جیغ او شیر را در پستان مادر میکشاند. هر کسی بابت این تجربه است. صاحب تجربه است. گاهی اوقات در مشاهده آمده است که مادرها حتی شیر را هم نمی کند اما داد و فریاد بچه شیر را می کشند. پس اگر ما پیش خداوند متعال و فریاد بکنیم آیا آنها نتواند چیزی را بکشند؟ آید و هر چیز می آید اما کور بینانی که خودشان را فاضل و فیلسوف وانمود می کنند نمی توانند چیزی را ببینند. اگر انسان آن مناسبت ربط و خویشاوندی را که بچه به مادر دارد در ذهن داشته بر فلسفه دعا تعمق بپردازد به آسانی می تواند فلسفه دعا را پی ببرد. نوع دوم رحم این آموزش را میداد. یک رحم بعد از طلب و درخواست مرحمت می شود. اگر مرتب می طلبی مرتب می یابی. ادعونی استجب لکم. این واجب پردازی نیست بلکه لازمه سرشت انسان است. پس در بیان ارزش و اهمیت این امر که طلب کردن و خواستن ویژگی انسان است، استجابت کار خداوند متعال است. فرمودن که طلب و خواست ویژگی انسان است و استجابت به خداوند متعال مربوط است. کسی که نمیفهمد و قبول نمی کند دروغگوست. مثال مزبور بابت بچه که بیان کرده در حل و فصل فلسفه دعا را به خوبی آشکار می نماید. رحمانیت و رحیمیت جدا نیستند. پس کسی که یک راه را رها کرده دیگری را می خواهد نمی تواند به دست بیاورد. مقتضای رحمانیت همین است که ما را برای جلب فیضان رحیمیت آماده بسازد. رحمانیت خدا این است که او ما را به سوی راه هدایت کرده، چیزها را اهدا نموده و به ما قدرت سوال برای به دست آوردن چیزها را داد که ناچاریم به خاطر دریافت آنها از استدعا و تقاضا بکنیم. رحمانیت برای دعا به دست آوردن رحیمیت خداوند متعال اسباب را مهیا می‌سازد. فرمودن که کسی که این کار را نمی کند کافر نعمت است. معنی ایاک نعبد همین است که ما تو را می پرستیم و به رعایت آن اسباب و سامان ظاهری که تو بخشیده‌اند ما به وسیله آن اسباب ظاهری بندگی میکنیم. بر زبان تعمق بکنید. ایشان مثال زبان را زدند که از روح و اعصاب خلق شدند. زبان رگها و ارکها و لعاب دارد. همه این چیزها قسمت زبانند و از همین چیزها زبان خلق شده است و اگر چنین نبود نمیتوانیم حرف بزنیم. چنین زبان خشک خواهد شد و اگر زبان خشک بشود انسان نتواند صحبت کنه. اگر رگهایش و ارکهایش کیس و مربوط نباشند و آن هر وقت تراوت و نمیرسد، در غیر این صورت انسان نتواند زبان را حرکت بدهد. فرمودند که چنین زبان برای دعا عطا کرده است که بتواند افکار قلب را برملا بکند. علاوه بر این که ابراز افکار بکنیم و توانیم صحبت بکنیم. اگر هیچ وقت کار دعا را از زبان نگیریم این شور بختی ماست. خیلی بیماری ها هستند که اگر به زبان لاحق بشوند دفعتا زبان از کار می افتد تا این حد که انسان لال می شود. پس این شیر رحیمیت است که به ما زبان داده است. همینطور خلقت گوش هاست
به نظرم شاید اینجا واژه رحمانیت است که مربوط به زبان دادن است. به هر حال خداوند متعال زبان داده است، این به سبب رحمانیت اوست. همینطور روش استعمال و بکار بردن آن به ما یاد داده است و ما ازش استفاده میکنیم و این هم به سبب صفت رحیمیت خداوند متعال است. همینطور اگر در خلقت گوش فرقی ایجاد بشود چیزی نتوان شنیده بشود. همینطور حال قلب است که حالتهای خشوع و خضوع و قوای تفکر و تعمق بخشیده است. در صورت مبتلا شدن به مرض تمامشان تقریبا از کار می افتد. به مجانین نگاه بیندازید که چطور قواهایشان بیکار می شوند. آیا این برای ما ضروری نیست که به نعمتهای خداوند متعال قدردانی بکنیم؟ اگر این استعدادها را که خداوند به کمال فضل خود به ما عطا کرده استفاده نکنیم، پس بدون شک ما کافر نعمت هستیم. پس به خاطر دارید که اگر ما استعداد ها و قوای خودمان را معطل گذاشته دعا بکنیم، پس این دعا نتواند به ما هیچ فایده‌ای برساند. چون وقتی از بخشش اول استفاده نکردیم چطور میتوانیم دیگری را برای خودمان سود و کار آمد بسازیم؟ با مطرح کردن این امثال ایشان اشکار ساختند که باید به نعمتهای خداوند تشکر و قدردانی بکنید و از آن نعمتها به نحوی کار بگیرید که شایسته آن است. از خداوند به کار بردن روش درست آن استعدادها را بخواهید. وقتی اینطور می شود، همون وقتی بنده می تواند حق بندگی را به جا بیاورد، می تواند تشکر نعمتهای او را ادا بکند و این شکر فضل خدا را جلب کند و چیزهایی که به سبب صفت رحمانیت بخشیده شده‌اند از صفت رحیمیت نیز سهمی میبرند و انسان منظره های قبولیت دعا را مشاهده می کند. ایشان بیشتر می فرمایند، وضاحت می کنند، توضیح می دهند. ایاکا نعبد، ابراز این امر را می کند که ای پروردگار عالم، ما بخشش قبلی تو را بیکار و معطل نگذاشتیم و ضایع نکردیم. در این آیت اهدنا الصراط المستقیم این هدایت فرمود که انسان باید از خداوند متعال بصیرت راستین را بخواهد، چون انسان گرفتار چنین تاریکی و ظلمات است که اگر فضل و کرم وی دستگیری نکنند نمیتوانند حتی دعا بکنند. فضل خداست که هدایت او میکند و همان به کمکش میرسد. مگر انسان عاجز است که در تیرگی دنیا گیر افتاده است، نمیتواند برای دعا فرصتی پیدا بکند. پس تا وقتی که انسان از استفاده آن فضل خدا دعا نکند که به سبب فیضان رحمانیت وی بهش رسیده است، نمیتواند نتیجه بهتر را به دست بیاورد. به هر حال برای به در آمدن از تاریکی انسان ناچار است که از خدا دعا بکند. فرمودند مدتی گذشت که من در آیین انگلیسی دیده بودم که برای حصول پیش پرداخت یا تقاضی نشان دادن قدری از اسباب الزامی می باشد. تقاضی وام کشاورزی است که زاره ها می گیرند. اینجا نیز مردم وام می گیرند. مورگیج میگویند، مقداری از پول وام میگیرند و میپردازند یا تضمین میکنند. ناچار است که اسباب را نشان بدهند. عملا چیزی باید تقدیم کرده شود. همینطور به قانون طبیعت نگاه بکنید. چیزی که قبلا داده شده است به وسیله آن چه چیزی عاید تان بود. اگر در حال داشتن عقل و هوش و چشم و گوش منحرف نشوید و گرفتار هم که و دیوانگی نشونید، پس دعا بکنید. بیشتر فیضان الهی جلب خواهید کرد. اگر انسان تمام چیزها را داشت و از انعامهای خداوند منحرف نگشته است، پس دعا بکنید که خدا این چیزها را داده است. اینطور فضل خدا بیشتر نازل خواهد شد، وگرنه محرومی و بدبختی عایدتان خواهد بود. اگر از نعمتها استفاده درست نمی کنید، دعاها فایده رسان نمی باشند.
و محرومی و شور بختی شامل حال انسان باشد. پس ما باید در این بابت بسیار تعمق بکنیم. سپس ایشان فرمودن در قانون طبیعت امثال قبولیت دعا موجود هستند و در هر زمان خدا نمونه های زنده میفرسته. به همین خاطر او دعای اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم را یاد داده است. همین خواسته و قانون خداست و هیچ کس نمیتواند که این را عوض بکند و از دعای اهدنا الصراط المستقیم این مطرح می شود که ای خدا اعمال ما را اکمل و اتم بکن، کامل و مکمل کن. و تعمق بر این الفاظ معلوم می شود که ظاهرا به طور اشارت و نص برای دعا دستور داده شده است، چنان که به نظر می رسد دستور برای دعا است، طلب هدایت به سوی صراط مستقیم است. اما بر سر این است آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین تعریف میکند که باید از این استفاده بکنید، یعنی به خاطر طی کردن منازل صراط مستقیم و قواعد سلیم استفاده کرده باید استعانت الهی را بخواهید و ایاک نعبد و ایاک نستعین ظاهر می شود. و اگر میخواهید صراط مستقیم را حاصل بکنید و آن را در ایاک نعبد و ایاک نستعین ظاهر می شود. اگر می خواهید صراط مستقیم را حاصل بکنید و آن را در پیش بگیرید پس از قواعد و استعدادها که خداوند به شما داده‌اند به کار بگیرید و استعانت الهی را بجویید. پس رعایت اسباب ظاهری بسیار ضروری است. کسی که این را رها می کند کافر نعمت است و برای کسب نیکی‌ها ناچاریم یاری خداوند متعال را بجوییم. فرمودند خداوند ما را زبانی بخشیده است که می تواند ابراز اراده ها و خاطره های قلب کند. سپس فرمودند همین طور در قلب کیفیت خشوع و خضوع را نهاده است و استعدادهای تفکر و تعمق کردن را بخشیده است. پس به خاطر بدارید اگر ما این استعدادها را و نیروها را معطل گذاشتیم دعا بکنیم، این دعا هیچ وقت سود و کار گر نخواهد بود، چون وقتی از بخشش اول سود نبردیم از بخشش دیگر چه بهره میتوانیم ببریم. پس به همین دلیل ایاک نعبد و ایاک نستعین که قبل از اهدنا الصراط المستقیم آمده است بیان میکند که ما عطیها و قواعد های قبلی تورا را ضایع نکردیم و معطل نگذاشتیم. به خاطر داریم ویژگی رحمانیت همین است که برای استفاده از صفت رحیمیت آماده بکند. بدین سبب خداوند متعال فرمود ادعونی استجب لکم. این فقط وایه برداری نیست بلکه شرف انسانی متقاضی همین عرف است. خواستن و طلبیدن ویژگی انسانی است و کسی که استجابت الله نمی کند او ظالم است. یعنی کسی که در جستجوی طلب و درخواست از خدا نمی ماند او انسان ظالم است. علاوه بر این دعا چنین وضعیت کیفیت سرور بخشش. متاسفم که در کدام الفاظ این لذت و سرور را به جهان بفهمانم. این متعلق به حس کردن است. به طور اختصار از لوازم دعا این ناگزیر است که اول اعمال صالح را به جا بیاوریم و اعتقاد داشته باشیم، چون کسی که اعتقادهای خود را درست نمی کند و اعمال صالح را به جا نمی آورد و دعا می کند او گوی خدا را می آزماید. پس منظور از دعای اهدنا الصراط المستقیم این است که اعمال ما را اکمل و اتم کن و با آوردن صراط الذین انعمت علیهم بیشتر صراحت کرد که ما به سوی آن راه هدایت می‌خواهیم که راه گروه منعم علیهم است و از گروه کسانی که بر آنان غضب کرده ما را محفوظ نگهدار که به سبب بد اعمالی هایشان بر آن عذاب الهی نازل شد و با آوردن از ظالمین این دعا را آموزش داد. از این امر نیز مسئول نگهدار که به غیر از حمایت تو گمراه می شوی. پس وقتی از این لحاظ بر سوره فاتحه تعمق بکنید و بخوانید با این دعا هم بکنید. سپس ایشان بابت الزامی بودن رعایت کردن اسباب دعا ذکر کرده فرمودند بشنوید دعایی که بابت آن ادعونی استجب لکم فرموده است برای آن همین روح راستین مطلوب است. اگر آن دعا این تضرع و خشوع واقعی را ندارد و پس آن دعا صدای بیش نیست. علاوه بر این است که می تواند بگوید که رعایت کردن اسباب ضروری نیست. این سوء تفاهم است. شریعت از استفاده اسباب من نکرده است و اگر راستی را می خواهی آیا دعا به جای خود وسیله نیست یا آیا اسباب را
به عنوان دعا برداشت نمی کن. تلاش برای اسباب به جای خود یک دعاست و دعا به جای خود سرچشمه فوق العاده اسباب است. خلقت ظاهری انسان خلقت دو دست و دو پایش و یاری آنها به یک دیگر راهنمود چبی برای انسان است. وقتی این منظر در خود انسان وجود دارد، پس جای تعجب است که او در تفهیم معنی این آیات زیر دوچار مشکلات بشود. و تعاونوا علی البر و التقوی، بله میگویم که جستجوی اسباب هم به وسیله دعا بکنید. فکر نمی کنم که در باب همکاری وقتی من به شما در سلسله که توسط خدا تأسیس شده است نشان میدهم و آن سلسله راجع به این همکاری راهنمایی کامل است، می توانید از آن سرپیچی بکنید. خداوند برای بیشتر صراحت و وضوح سلسله اسباب و برای نشان دادن آن به جهان در دنیا سلسله انبیا را تأسیس نمود. خدا بر این امر قادر بود و قادر است که اگر بخواهد نگذارد که انبیا احتیاج به هیچ نوع کمک و یاری داشته باشند، اما با وجود این دوچار وضعیت میشوند که ناچار میشوند که من انصاری الی الله بگویند. آیا آنها مانند فقیری که برای تکه های نان صدا می کنند صدا میزنند؟ نه، گفتن من انصاری الی الله یک شانی دارد. آنها میخواهند به دنیا رعایت اسباب را یاد بدهند. مهیا ساختن اسباب دنیاوی الزامی است و بخشی از دعاهاست، وگرنه به خدا باور کامل دارند و به قول‌هایش ایمان محکم دارد. آنها میدانند که این وعده خداست، انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا، که ما پیامبران و کسانی که بر آنها ایمان آورده‌اند به کمکشان خواهیم رسید. ما رسولهای خودمان را، آنهایی که بر آنها ایمان آورده‌اند، حتما کمک و نصرت خواهیم کرد، حتما در این دنیا کمک خواهیم کرد. و مدن که این قول حتمی و حقیقی است. بلکه من میگویم که اگر خدا توجه کسی را به این امر مبذول نکند، او چطور میتواند کمک کند؟ پس پیامبران هم نیاز به وسایل دارند و روبروی خدا سر می‌دهند، ولی از خدا می‌طلبند. سپس خداوند متعال به ایشان وسایل فراهم می‌سازد و توجه مردم را مبذول می‌کند و کمک کننده و خادم مهیا می‌کند که کارهای آن را ادامه بدهند. درباره اهمیت و غرض نماز و در باب قبولیت دعا می‌فرمایند اصل مقصد و هدف نماز دعاست و دعا کردن طبق قانون خداوند است. مثلا معمولا مشاهده میکنیم که وقتی بچه گریه میکند و مضطرب میشود، مادر چگونه بیقرار به شیر میدهد. در باب خداوندی و بندگی همین گونه نقش و رابطه وجود دارد که هر کسی توان درک و فهم این ندارد. وقتی انسان بر در خداوند میافتد و در حالت درماندگی و فروتنی با خشوع و خضوع و حالت خود را به خدا میگوید و ازش نیازهای خود را میطلبد، پس صفت خداوندگی به جوش میاد و به این شخص را میشود. بخشش و بخشندگی خدا به یک گریه نیاز دارد. به خاطر همین یک چشم گریانی باید در حضورش تقدیم شود. سپس ایشان می‌فرمایند که بعضی مردم گمان می‌کنند که از گریه روبروی خدا هیچی نمی‌توان به دست آورد. کلاً این حرف نادرست و دروغ است. این گونه مردم به هستی و صفات قدرت و تصرف خدا ایمان نمی‌آورند. اگر ایشان ایمان حقیقی داشتند، حتما جرأت گفتن این چنان حرف نداشتند. وقتی کسی از خداوند سوال کرد و با استغفار حقیقی خداوند متعال همیشه فضل خیش را نشان داد. کسی دقیقاً درست گفته است که عاشق شد که یار به حالش نظر نکرد. ای خواجه درد نیست وگرنه تدبیب هست. چه کسی است که عاشق شده باشد و یار به او التفات نکرده باشد؟ در اصل این درد نیست، خواجه وگرنه طبیب موجود است. خداوند متعال که میخواهد که شما در حضور او با پاک دل بروید، فقط شرط این است، همین است که طبق خواسته هایش خود را بسازید و تغییر حقیقی که شما را لایق می سازد روبروی خدا بشوید از آن خودشان بدهید. من به شما راست می گویم که خدا قدرت های بزرگ دارد و در این بی نهایت فضل و برکت ها مستطیرند، ولی برای دیدن و به دست آوردن این یک چشم محبت داشته باشد و اگر محبت حقیقی دارید خدا دعاهای زیادی گوش می کند و کمک می کند. فرمودن که در تعریف مؤمنان خداوند متعال می فرماید یذکرون الله
ها قیاما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض بنا ما خلق هذا باطلا، یعنی همانا که خدا را در حال ایستاده و نشسته و آنگاه که بر پهلو خوابیده‌اند یاد میکنند و اسرار آفرینش آسمان ها و زمین میاندیشند و وقتی رازهای خدا برای ایشان آشکار میشوند میگویند بار الها اینها را بیهوده نافریده، یعنی آن کسانی که مؤمن حقیقی اند ایشان با صنعت شناسی و حکمت‌دانی مانند آدم‌های مادی فقط اینقدر هدف ندارند که بر این کفایت کنند که زمین این گونه شکل دارد و پنهایش اینقدر است و کیفیت جاذبه این است و با آفتاب و ماهتاب و ستاره ها ارتباط این گونه است، بلکه ایشان قبل از این که آشکار شدن ویژگی های مادی و به سوی سازنده این چیز رجوع می کنند و ایمان را محکم می کنند، یعنی علم و معرفت کسب کنند و به سوی خدا التفات می کنند. آنگونه که من قبلا گفتم ایشان ایمان خود را محکم و قوی می کنند و همین یک نشان خاص مؤمن حقیقی و برتری وی است. این چند سخنان من از گنج عظیم تقدیم کردم که حضرت مسیح موعود علیه السلام به ما عطا کردند و از این اهمیت فلسفه دعاها به خوبی آشکار می شود و اگر ما این فلسفه را درک بکنیم می توانیم یک انقلاب در زندگی خودمان ایجاد بکنیم، می توانیم فضل خدا را جذب کنیم. ما باید سعی کنیم که در این ماه رمضان قربت خداوند را به دست بیاوریم، اعمال خود به جا بیاوریم و ایمانهای خود را قوی و محکم کنیم، فلسفه و حکمت دعا را درک کنیم و اعمال خود را اصلاح کنیم و شامل آن کسانی بشویم که دعاهای ایشان را مورد قبول می شوند. این رمضان با خدا یک رابطه و ارتباط روحانی ایجاد شود و برای برادران خود دعا کنید. قبل از این برای هم دعا تشویق میکنم، پاکستان باشد یا الجزایر یا هر کسی یا هر جایی، هر کسی هر گونه دچار و گرفتار مشکلات جماعتی اند در پاکستان که هر روز یک اتفاق جدید می افتد، جایی به احمدی ها به شکل های مختلف آسیب رسانده می شوند. به خاطر این به طور خاص باید برای آنها دعا بکنید. همین گونه در الجزایر شاید تصمیم گرفتند که دوباره محاکمه کنند. خداوند به اینها محفوظ نگه دارد. برای دیگران اگر دعا کنیم برای خود دعا قبول می شود. این نسخه همیشه به خاطر نگه داشته باشید، بلکه برای دیگران دعا کنید. فرشتگان برای شما دعا می کنند و وقتی فرشتگان دعا می کنند چقدر سود و منفعت به دست می آید. پس ما باید برای دیگران دعا کنیم، خیلی باید دعا کنیم، فقط برای خودمان نه. خداوند متعال ما را در این رمضان به طور خاص در این ماه رمضان توفیق بدهد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر